خواستم بگم که خیلی دلم برای 18 سال اول زندگیم تنگ شده، برای زمانایی که خیلی چیزا نبود، خیلی مسئولیت‌ها نبود، خیلی راحت‌تر بودم. شاید خیلی چیزا بر عهده بابا بود، خیلی چیزا بر عهده مامان بود و نمیفهمیدم اصلا زندگی چقدر داره راحت میگذره و من چقدر خیالم راحت بابت همه چی. و الان که یکم داستان اومده توی دهه دوم زندگی، جایی که باید برای کل زندگیم تلاش بکنم، جایی که تمام تواناییمو باید استفاده کنم برای اینکه بتونم یه زندگی رو بسازم، خودم بشم اون کسی که قرار مشکلات رو حل بکنه، اون کسی که توی تمام زندگی شاید بهش قرار تکیه بشه، چه به عنوان پدر، چه به عنوان همسر، چه به عنوان یک شخصیت، به عنوان کسی که داره زندگی میکنه و زندگی ها رو میسازه. میخواستم ببینم چطوریه داستان، یعنی 18 به بعد که وارد تقریبا دهه دوم زندگی میشیم چطوریه و شرایط به چه شکل است. بیاید با هم دیگه صحبت کنیم و ببینیم که داستان بعد از 18 سالگی به چه شکلی هست. خب خوش اومدید به این ویدیو. امیرحسینم و تو این ویدیو قرار باهاتون صحبت بکنیم در مورد 18 سالگی به بعد و 18 سالگی به قبل و میخوایم ببینیم که توی دهه اول و دوم زندگیمون شرایط زندگی چطوریه و چه تغییراتی قراره باهاش مواجه بشیم و چطوری قراره از این تغییرات عبور بکنیم و چالش‌ها و چالنجایی که داریم به چه شکل است. خب بچه‌ها ببینید تا 18 ساله اول زندگی واقعا تمام مسئولیت بر عهده ما نیست. حتی بعد دهه اول زندگی، دهه دوم زندگی، بازم مسئولیت زندگی بیشترش بر عهده ما نیست و ما باز هم آدم‌های وابسته‌ای هستیم به اشخاص دیگه. این اشخاص چه افرادی هستن؟ پدر و مادرمونن و حالا صرف این که فقط پدر و مادرمون باشن نیستن، افراد دیگه‌ای هم هستن که ما بهشون وابسته ایم و وظیفه اینو داریم که کنترل شرایط و تمامی وضعیت‌های زندگی رو بسپریم به اونا و ما صرفاً آدم‌هایی باشیم که داره تلاش میکنه که یک مسیری رو به سمت جلو حرکت بکنه. بچه‌ها ببینید، خب خیلی خودمونیه و تو پلیلیست خودمونی چون قرارش دادیم. 18 سال اول زندگی هر آدمی، چه بخواد چه نخواد، آدم مستقلی نیست. ببینید آدم مستقلی یعنی چی؟ یعنی آدمی که این قوانین کشور هم اجازه بهش نمیده که آدم مستقلی باشه. آدم مستقلی یعنی چی؟ یعنی آدمی که تمامی امور فردی و تمام اموری که مربوط به اون شخص رو انجام میده. خب شما تا 18 سالگی معمولا وارد استقلال شخصیتی میتونید بشید، اما وارد استقلال کاری و استقلال هویتی که داخل یک کشور داشته باشید عملا خب نمیتونید بشید. اینجوری هستید که وابسته به یه سری افرادی. این که اول ویدیو گفتم دلم خیلی تنگ شده برای اول زندگیم، واقعا برمیگرده به همین داستان. بعد 18 سالگی که یه سری مسئولیت ها، حالا چه به عنوان دانشجو چه به عنوان کسی که خب قراره یک زندگی رو بسازه و یک آرزوهایی رو برآورده بکنه، به این واقعیت تلاش نزدیک شدم، به این که دیگه باید تلاش بکنم. دیگه من اونیم که برای هر مشکلی ابزاری که نیازه رو باید طراحی بکنم، باید سالو پرابلم بکنم برای تمامی قسمت‌های زندگی، نه فقط دیگه بخش درسی، بخش تلاش. نه، الان دیگه مشکلات بزرگتر شدن، مشکلات زیادتر شدن، شرایط اجتماعی، شرایط کشور سخت‌تر شده و من باید برای همه اینها تلاش بکنم، برای همه اینها باید رو به جلو حرکت بکنم. خب اینجا سوال ایجاد میشه، امیرحسین مشکلات رو چطوری حل میکنی؟ چه ابزارهایی براش داری؟ ببین قبل 18 سالگی خب مشکلات خیلی هم به نسبت کمتری بودن. راه حلش اینجوری بود که خب از طریق خانواده، از طریق آدم هایی که میشد بهشون تکیه کرد، مشاور و بقیه داستان ها آدم حل میکرد. بله، بعد من نمیگم مشاور و همه این افراد فقط قبل 18 سالگی هستن، بعد 18 سالگی داریمشون، ولی شخصیت و اطراف جامعه جوری میشه که دیگه باید خودت خیلی از این داستانا رو ببری جلو و اینجوری نیست که دیگه همیشه بتونی اون وابستگی رو داشته باشی.
قبل 18 سالگی به نظر من هویت ما و به قولی سلف برندینگ که یه ویدیو حتما براش ساختم، برید نگاه بکنید، اینجوریه که وابسته است. بعد 18 سالگی این شخصیت و هویت ما دیگه وابسته نیست، خواه ناخواه آزاد میشه، خواه ناخواه اون دسترسی هایی که داده میشه باعث میشه که ما بعضی جا دیگه خودمون انتخاب بکنیم. خیلی جالب بود امروز توی فرآیند ثبت نام دانشجوی جدید، خب به عنوان کادر اجرایی که قرار داشتم، یه چیز خیلی جالبی رو دیدم. پدر مادر بچه‌شون برای ثبت نام آورده بودن و برنامه دانشکده اینجوری بود که بچه‌ها برای ثبت نام خودشون بیان، یعنی درگیری هایی که بر سر مدارکشون داشتن، یعنی امضایی که برای اولین بار شاید برای تو ثبت نام مدرسه دیگه نمیزدن و برای دانشگاه بود، امضای شخصی خودشون که برای سر یه سری از اسناد زده میشد، یه سری از مدارک زده میشد، یه حس خیلی جالبی بود. میدیدم که پدر مادرها دارن میان، بعضیا رو یعنی کنارشون میان که کمکشون کنن، همیاری بکنن باشون که این مشکلات حل کنن. و دانشکده خیلی جالب بود، اجازه نمیداد وارد سالن ثبت نام بشن و بچه‌ها تو یه شوکی بودن. خب اینو چی کارش کنم، این مدرک رو چی کارش کنم، مثلا این مدرک هم باید میگرفتم. و آروم به اون استقلاله به قولی داشتن میرسیدن که دیگه باید خودم پای خودم وایسم، دیگه به قولی خودم مردی شدم برای خودم. ولی یه چیزی خیلی مهمی که هست، همه این هویت و همه این استقلال برمیگرده به طی العرض شروع زندگی تا 18 سالگی. یعنی هر چی ساختیم الان به دردمون میخوره، شخصیتی که ساختید الان به دردتون میخوره. خواستم اینو بگم که قبل 18 سالگی کاملا وصله به بعد 18 سالگی. تو بعد 18 سالگی آدمی هستی که تو اون 18 سال اول زندگیت ازت ساختن، آدمی که خودت ساختی. چقدری قوی هستی نسبت به این مشکلات، چقدر میتونی با این مشکلات کنار بیای، برمیگرده به از اول تولدتون تا اون 18 سالگی و زندگی که طی کردید. من همیشه اینو میگم و این به نظرم خیلی مهمه. آدم باید توی 18 سال اول زندگیش قشنگ آماده بشه برای بعد 18 سال زندگیش از لحاظ چالش و چالش. یعنی شما به نظرم باید قبل 18 سالگی یه سری چالش ها رو ببینید، یه سری آب بندی ها رو به قولی بشید، چون قبل 18 سالگی خانواده خیلی میتونن کمکتون بکنن، خیلی مشاوره بهتری دارید تا بعد 18 سالگی، رفیقای سالمتری دارید، به نسبت جامعه تمیزتری به قولی دارید، خیلی راحت‌تر میتونید اینا رو اوکی بکنید قبل 18 سالگی، مشکلاتشون حل کنید که وقتی بعد 18 سال مواجه میشید با یه سری از اتفاقات خیلی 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 راحت اوکیشون بکنید و ببریدشون جلو. یه داستانی که خیلی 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 مهمه به نظرم بعد 18 سالگی اینه که بچه‌ها وجود ذاتی ما اینجوریه که میخواد رها بشه. خب یعنی اینجوریه که تا 18 سالگی هر چقدر هم از طرف خانواده آزادی داشته باشید، هر چقدر هم به قولی آدمی باشید که اصلا کسی بهتون گیرم نداده باشه تو زندگی، ولی وجودتون وقتی به 18 سالگی میرسه، حالا تو ایران به نظرم این هست، دوست دارید رها بشید. یهو مثلا دیگه بهتون گیر ندن که بعد ساعت مثلا فلان چرا میای تو خونه، اصلا چرا این کارو باید بکنم، چرا این کارو نباید بکنم، چرا اصلا این داستان اینجوری شد، چرا مثلا راه حلی که گذاشتن جلوم به این نحو رفت شد. خواستم بگم که تو این رهاسازی که برای هممون ایجاد میشه، حالا خیلی میگن تو بلوغ، ولی نه، تو بلوغ نیست، واقعا بعد 18 سالگی که یه سری مجوزات خیلی رسمی میشه، خیلی به قول اون امضات سنددار میشه، تو این رهاسازی ها بچه‌ها سعی کنید دوباره برگردید به همون مشاورین و همون پناهگاه هایی که داشتید، به قول معروف ابزارهایی که قبل 18 سالگی داشتید. خیلی باز دوباره میتونن خوب کمکتون کنن. فکر نکنید بعد 18 سالگی اون آزادیه باعث میشه که دیگه نباید از اونها استفاده کنید، باید همه چی رو خودتون حل کنید، همه چی باید تجربه کنید. نه، اتفاقا خیلی چیزا رو دیگه نباید تجربه کنید. از اینجا به بعد تجربه ها خیلی سخت‌تر میشه، خیلی عواقب بدتری داره، خیلی هاشون باعث میشه که اذیت بشید. تا قبل 18 سالگی یه سری چیزا رو وقتی تجربه میکردی خیلی راحت‌تر میشد جمع جورش کرد. الان اینجا تجربه بزرگتر شده، کارا سنگین‌تر شده و عواقبشون هم به نسبت سنگین‌تر شده، موفقیتاشون سنگین‌تر شده، همچنین در مقابل شکست‌هاشون هم سنگین‌تر شده. پس
تو آخر ویدیو واقعا اینو میخوام بگم، شاید بگن خیلی بچه خونگی هستی، ولی بچه خونگی بودن بد نیست. با اینکه من خودم آدمی نبودم که واقعا بچه خونگی باشم، ولی همیشه پناهی به اسم پدر و مادر، ایشالا که سایه‌شون بالا سرتون باشه، ولی اگر هم نبود باز هم اون رویه‌ای که براتون ساختن، اون چیزی که مد نظر پدر و مادرتون بود و بعد 18 سالگی هم در نظر بگیرید. خیلی خیلی میتونید از بقیه جلوتر بیافتید، چون تنها کسایی که واقعا دوستمون دارن، چه قبل 18 سالگی چه بعد 18 سالگی، و آدمایی که چه قبل 18 سالگیشون چه با بعد 18 سالگیشون چه فرقی نمیکنه برای ما احساساتشون، همه این آدما برمیگرده به اون آدمایی که واقعا دوستتون دارن. واقعا تو دنیا فکر نکنم بالاتر از دوست داشتن پدر و مادر باشه، و واقعا اینجا جا داره که بگم پدر مادر خوب داشتن باعث میشه که انسانهای خوبی هم به دنیا بیان و به دنیا عرضه بشن برای خدمت و به قولی کاربری. و تو آخر ویدیو بازم میخوام بگم دلم تنگ شده واقعا برای قبل 18 سالگی، برای دورانی که هیچ دغدغه‌ای شاید نسبت به وضعیت اجتماعی، نسبت مثلا قیمت دلار واقعا برام مهم نبود اون موقع. خیلی روک میتونم بگم قیمت خیلی چیزا برام مهم نبود، اصلا قیمت آدم ها هم برام مهم نبود. اما بعد 18 سالگی نمیدونم چرا همه چی قیمت دار شد، نمیدونم چرا همه چی دیگه حساب شده شد، خدمت کردن حساب شده شد، معرفت ها حساب شده شد، درس خوندن ها حساب کتاب شده شد، هر کاری کردم حساب کتابشو کردم. واقعا دلم تنگ شده دیگه حساب کتاب خیلی چیزا رو نکنم، واقعا یه نفر دیگه برام حساب کتاب بکنه و من اینجوری باشم که اگر اوکی برم، اگر اوکی نیست نرم. و امیدوارم که از این ویدیو دلی خیلی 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 خوشتون اومده باشه. این سبک ویدیوها رو داریم تو چنل، هر هفته سعی می‌کنیم یه دونه اینجوری حرف دلی داشته باشیم بدون ادیت، زیاد اصلا نمی‌خوایم اذیت بکنیم، همینجوری میکروفون رو میذاریم صحبت می‌کنیم با هم دیگه و میریم جلو. اگه خوشتون اومد حتما ویدیو رو لایک کنید، کامنت بذارید، این سبک ویدیوها رو همتون دنبال بکنید. در مورد رشد فردی داخل چنل کلی ویدیو هست، شورت هم دنبال بکنید، یه سری چالنج‌ها هم تو شورت ها میریم. و اگه نکته‌ای بود، اگه حرف دلی بود که دوست داشتید با هم بزنیم، حتما از راه ارتباطی با هم در ارتباط باشید. میبینمتون تا ویدیو بعدی. فعلا خداحافظ.